به نام خداوند جان و خیرت. درودی گرم جوشان ما را بپذیرید همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. در مطالعه شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی رسیدیم به گفتار 48م، داستانی بازگشتن زال به زابلستان. بفرمود پس شاه تا موبدان، ستاره شناسان و هم بخردان، بجویند تا اختر زال چیست، بدان اختر از بخت سالار کیست. چو گیرد بلندی چه خواهد بدن، همه داستانها بباید زدن. ستاره شناسان و هم موبدان، گرفتند یک یک ز اختر نشان، که او پهلوانی بود نامدار، سرافراز و هوشیار و گرد و سوار. چو بشنید شاه این سخن شاد شد، دلی پهلوان از غم آزاد شد. یکی خلعت آراست شاه زمین، که کردند هر کس بر او آفرین. ز اسپان تازی به زرین ستام، ز شمشیر هندی به زرین نیام، ز دیبا و حظ و ز یاقوت و زر، ز گستردنی های بسیار مر. غلامان رومی به دیبای روم، همه پیکر از گوهر و زرشان بوم. زبرجد طبقها و پیروزه جام، چه از زر سرخ و چه از سیم خام. پر از مشک و کافور و پر زعفران، همه پیش بردند فرمانبران. همان جوشن و ترگ و برگستوان، همان نیزه و گرز و تیر و کمان. همان تخت پیروزه و تاج زر، همان مهر یاقوت و زرین کمر. وزان پس منوچهر عهد نبشت، سراسر ستایش بسان بهشت. همه کابل و دنبر و مای هند، ز دریا و چین تا به دریای سیند. ز زابلستان تا به دریای بست، به آیین نبشتند عهد درست. چو این عهد و خلعت بیاراستند، پس از بی جهان پهلوان خواستند. چو این کرده شد سام و بر پای خواست، بگفت ای گزین مهتری داد راست. ز ماهی براندیش تا چرخ ماه، چو تو شاه ننهاد بر سر کلاه. به مهر و به خوبی برای و خرد، زمانه همه از تو رامش برد. همه گنج گیتی به چشم تو خوار، مبادا بجز نام تو یادگار. فراز آمد و تخت را داد بوس، ببستند بر کوه پیل و کوس. سوی زابلستان نهادند روی، نظاره بر او بر همه شهر و کوی. چو آمد به نزدیکی نیم روز، خبر شد ز سالار گیتی فروز. که آمد ابا خلعت و تاج زر، ابا عهد و منشور و زرین کمر. بیاراسته سیستان چون بهشت، گلش مشک سارا بود و زرش خیشت. بسی مشک دینار و بر بیختند، بسی زعفران و درم ریختند. یکی شادمانی بود اندر جهان، سراسر میان کهان و مهان. هر آنجا که بود مهتری نامجوی، ز گیتی سوی سام و بنهاد روی. که فرخنده بادا پی این جوان، بدین تازه دل نامور پهلوان. چو بر پهلوان آفرین خواندند، ابر زال زر گوهر افشاندند. کسی کو به خلعت سزاوار بود، خردمند بود و جهاندار بود. به اندازه شان
خلعت آراستند، همه پایه برتری خواستند.